औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह ला युग़य्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युग़य्यिरु मा बिअनफुसिहिम। दोस्तای لایف برای حالیه واقعیات است. درباره حالیه واقعیات کی چند روز مشنا در شهر کویتا و کد مردمی آزرا رونما شده. میخوای چند محرکات چی بلش گفتگو کنی و این کارها این واقعیات سانحات چطور پیش آمده بل امزو میخوای گفتگو کنی. تمام اول السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تمام جوانا و بزرگای و مایدین قوم که واقعا دمزی حالیه واقعا تمام شی سندخته بود و تمام شی حصه گرفته بود. ما تمام شی خراج تحسین پیش منم. ما از ابتدایی امزی واقعا برایشم عرض کنم تاکه گو ابهام نمنا مو خبر مشنی 11 محرم است، شاوی 12 محرم. اگو کس اطلاع میده که نپیش ولی سر اگو اف سی والا کده گو بچه دیسندازی کده کوشش کده و اونا رافته تانا برایزی که خلاف ازو شکایت کنه. متا دو بجه شاور انتظار کدی باز گفت چند آدم رافته برای امزی مسئله باز ما گفتی تیگه رافته مسئله را شاید حل کنه و مسئله باید د خوش اسلوبی باید حل شونه و هر کدام که ذمہ دار است و باید دکه فرق کردار باید برسه. امیتر صبح مشنه اول نمایه صبح مو میشنوی که بچه را کد برار شی که رافته برایزی که رپورت درج کنه و اردوی زوره پابند کده و منی حوالات بند کده. سیکند تیم بعض از دوستا زراتون بود و نمور ده تانه و صدر هیئتی ولی سر کی قاضی ملی خان است و نمور خانم جلیله هم ده تانه مورا مو هم ده تانه موری همی مسئله را پیگیری کنی. اونجا موری بزونا موگه که ایف سی والا موگه که باید مو صرف از مو باید فایار شونه. بس مو گفتی نه یا ایت نموش نه چی ممکن چطور امکان داره که هم کد بچه از مو ناانصافی شونه و هم بلی بچه از مو فایار شونه موی را اجازت نمیدی. برحال مو واپس کی آمدی بس مو پوست دادی که تمام شما پوست را دیدین. بس بیگا تایم شام از مو کال مایا از طرفی دفتر سردار که باین یک میتینگ دسته. خو اونجی که مو رفتی تمام مایدین ازارات اونجی بود. ما بعضی هایش نام میگرم. از طرف پیپلز پارتی عادی اسکریس بود، از طرف بی ان پی نعمت مظهر بود، از طرف پی تی آی اختر جعفری بود و امیتر از طرف انجمنی ولی اثر و هیئتی ولی اثر انجمنی ولی اثر صدر شی امان الله حیدری بود و صدر هیئت قاضی ملی خان بود، ملک عیسی خان بود. اموتر تمام آمایدین هزارتون خودی سردار حیدر بود. تمام آمایدین ششته بود. اونجا متفقه طور پر تمام گپ زد. انجمن تاجران آقای محمدی بود، خان محمد بود و ضیا صالحی بود. تمام انجمن تاجران منجی حضور داشت و تمام امی فیصله کرد که نه این را باید مروک کنی و دزوم گپ زده شد که از این واقعه پیشم دو واقعه شده و ای رقم رایش نگیری خدا نخواسته صبح هر سپاهی که نظارتون باید او دزی نگاهی بدی مردم توق نکنه یار دختر زنایی تره هر بچه زنایی تره یه بحانه ای کنه که خیر کار کردی باز مو یاری مهاجر است یا فلان است موقت رایشی بگیری متفقه فیصله شد که باید فایار کنی. مو شو تقریبا 12 بجه شو تانه موری و د تانه موری نارمگی که باید شما باید از طرف از مو اف آی آر کنید
باقاعده صرف تانه ولی گفتم مشنه که دیشا و گو کسم ادب دونا باقاعده از میجر و از کپتن معذرت کده بخشش خواسته و بعضمون گفتن نه مو راضی بازی نموشنی مو اف آی آر مونی و خیر مشاو ششتی بروی تانه و تمام میدین بودک و ده احتجاج باقاعده از علمدار رود نشنل پارتی والا آمد منی وفد زونه خودی دکتر رمضان صاحب بود و اسحاق چنگیزی بودک ایوز بودک و امیتر علاوه ازی خانم جلیله درنه بودک آقای کاظم بیجتی بودک ما بودم آقای دبیر بود آقای سید اخلاقی بود امیتر از طرف طایفه ها تمام طایفه ها بود سید مقصود آقا بود تمام آمده و خدا گواه است ما شهید ازیستم مو شاو تعصب رششتی مو گو د پیشتانه گو پارتی را بد نگفتی و ما خودم در خلاف ازیستم و گو ثانیه کد قوم و مشنه هم بجای ازی که مو دشمن را بگیری مو منی خوم چپقلی شای خورا کونه رنجی شای خورا میخوای اونج پورشی بگیری و ما در خلاف ازو بودم و هیچ کس اگو پارتی را بلیم نکد هیچ کس اگو پارتی را الزام نزد هیچ کس اگو را نشان نکده بود که فلان پارتی ذمہ داره فلان چرا نمایه ٹھیک هر کس در تحقیق کار مونه و هر کس باید در تحقیق کار کنه یکی احتجاج مونه بالکل باید احتجاج کنه یکی از بیگ دور گو میخوای قوم خورا سهولت فراهم کنه باید قوم خورا سهولت فراهم کنه باید مو شر صدر داشته باشی باید مو یک دیگه تحمل کنی این جامعه رو گو فرد نجات داده نمیتونه این جامعه رو گو فرد صرف نمیتونه که بیردش اسپارو بره تاکه تمام مو دست یک دیگه ندی از ابتدا اونا که اسپیجای از مرگوش منه تقریرای از مرگوش منه اونا گواه هسته ما شدید مخالف ازیستم که مو قومی مذهبی جنگ رو منی خو گفتهشی بیلی این قومی مذهبی جنگ ختم شونه و مدت ها شده که مو بلیزی برحال مو تنخید مشنی الزام زده مشنه مو جواب نمیدی چرا جواب نمیدی مو ای تلخ دوره رو مو تیر کده که در 20 سال مو قتل عام شدی و مو دست و گربان یک دیگه بودی از این خاطر مویج نمونه اگو پارتی رو بلیم نکدی اگو شخص بلیم نکدی تاکه مویی رو گفتی ٹھیک هر کس میتونه بورا دا بیگدور بورا کار کنه و قوم خورا چکار کنه بچای خورا سهولت فراهم کنه و بچای خورا بیتنه که امزی مسئله و مسائلی که معایا اونا را کور بیده دیگه گفتم منیزی تمام پارتی آمد و تمام شخصیت حاضر بود و متفقه فیصله شد که باید اف آی آر کنیم مدازیم نتیجه رسیدی اول که ٹھیک اگر از طرف زنا بخشش طلب مشنه و اون اگر بخشش طلب کنه گلتی محسوس کنه و معذرت کنه مو مسئله را رفع دف مونی ایم بود بعض دوستانه که مو هر درمی کده نه مو یرششتی منی مو اگر معذرت طلب کرد با بخشش طلب کرد و گفت یان از طرف آدم از مو گلتی شده یعنی گلتی محسوس کنه شرمندگی محسوس کنه غلطی رو قبول کنه مو ٹھیک مو میگه بیا فیملیز بچه معذرت کنو قبایلی رسم رواج است قبایلی طرفین معذرت طلب کن مسئله را ٹھیک باز اون آچر که یک شو پیشی باقاعده معامله صرف از خاطر از مو صرف از مو درو بخشش خاصه میشد مو فنایی بسیار توهین قومه مو هم که از مو ناجایزشون هم بخشش مو بخوای باز لیکن اونا بسیار هر درمی نشان داد و اونا بخشش نخواست و اردو پایخ من یک بوزه چخی کد باز موی رو گفتی که نه دیگه ای فعلا اگر موی قدم بال نکنی دیگه توهین قوم است و صبح خیزی قوم هر کار شده میتنه باز اندازه دیگه یک روز پیشم بله گوکس فایرینگ ده و مو بیچاره کده مگه یارو ماجر بوده یعنی گوکس اگه ماجرم بوده تو حق داره که بلش فایرینگ کنی یا تو حق داره که چی زیادتی کوشش کنی دیست اندازی کنی یا تو ایش نمونه حق نداره وقتی اگه ماجرم است من علاقه از مو زندگی مونه بس مو تحفظ از زمداری از مویه و از خون مویه از قوم مویه مو بلش استمشنی و ایش نمونه تو کشی ظلم ناانصافی نمیتونی دیگه برحالی مسئله شد که مو گفتی که اگر اینا اظهار شرمندگی کنه و خلاف امزو آدم خینا محکمانه کاروائی کنه و او را سزا بیده ما بالکل کچی
مسئله را دف منی. لیکن دیدی نه بسیار خطرناک دیگم زو اردرمی با زید که نه مو هرگز کار نمونی بلکه الٹا مو بله بچایش مو FIR منی. وقتی شد بس وقتی تیگه بس مو FIR منی و تمام یک جای فیصله کرد، تمام منجی بوده، تمام کلانای 1008 منجی بوده، بس فیصله شده بی که باید FIR شونه. خو FIR شد و توالی FIR نشده بود که مو میشنوی که یک دو دونه بچه هم زده شده. برحال اونجا نبود ما اونجا میسیج خواندم ماکتم توقی پرسپشن من مردمی در پیلا مشنه که مو در ندیده و شما زدین. شاید هم شما نزده باشین یا سیم نفریق زده باشه، لیکن زمداریش بله شما در اومایه. لیکن با وجود زنا اونا یه گفت که نه مو معذرت نمیخوای، بس ما معذرت نمیخوای بس ما FIR منی و دبلیزی بس مو دست جمعی تمام متفقانه طور پر مو مطالبه کردی منیزی FIR کردی. منیزی بعض دوستا گفتم شاید نامش زیاد رفته باشه، بعض MWM ولام بودک منیزی مثلا سید زیا بودک، کربلای وز بودک، حمیدر سید ابراهیم آقا بود، تمام بودک، اگو کس نیه که نبوده باشه تمام بوده بود. بعض ما یه فیصله کردی نه ای واحد اگو پروتست بود که اگو پارتی رو بدم نموشد درو، اگو کس را خلاف اگو کس درو نموگفت. تمام فوکس مو بلیزی بود که مو اینا رو سبق سناو کنی ایتر نموشنک صبحی کار کرده مبلیزی خاموش بی صبح گو کار دیگر مونه. و بعض دوستا ایر موگه که یار مو هر درمی کده خلافی ریاست ایستا کده قوم را یه جو تر گبنی استا هیچ جو تر قصنی استا مو هیچ نمنا خلاف ریاست ایستنی استی. این ملک از مو استا، این پاکستان از مو استا. مو باید که بالادستی آیین و قانون را بخانی. آیین تمام شهری پاکستان را حق داده باید که اونا عقیده شی و جان و مال شی حفاظت شی ذمه‌داری شی دیگر ریاست است. اگر اگو اداره اگو گفتهش اگو غلط کار مونه مو بلش آواز بالمونی مو بلش چوب نمیشنی و ای آینی حق از مستم آواز بال کردی. علی مترادف از این نیست که ما اگر بله اگو چیز بله غلطی اگو کس آواز بال کردی بس مو میخوای که زوی اداره جنگ کنی. یا صبح مثلا یک دکتر غفلت مونه و اگو بچه از مو اگو خواهر از مو گفتهش از غفلت اگو دکتر شهید مشنه از دنیا موره بس مو خلاف از دکتر نگی او چرا نگی مگر پورا تو دکتر اسوسییشن خلافی قوم منی از بعد اگو بچه قوم رگو مریض قوم اونا علاج نمونه دیگه بسیار سادگی است اظهار نادانی است اگو که زرمونه مو هیچ مو میخوای اداره مضبوط باشه لیکن اداره منه مو دایره که آیین برای جنا مشخص کرده اونا را باید بلیش اونا عمل کنه. مونا میخوای پاکستان کمزور باشه ملیزی ملک بزرگای از مو قربانی داده و ایتر نیست اگو کس خیال مونه ما خودیم با کل ما دمانی امزی فوج و مجاهد منده و دمانی آزاد کشمیر با قاعده زنجی 15-20 نفر اینا یک جایی رفته و مجاهد منده منی فوج منده ایتر گو قصه نیست. امروزم هر جوان از مو کد ملک و محبت داره و 14 آگست گرفته تمام ایونت را بچای مردم از مو در زمانی در کویته کس پرچم پاکستان بال نمکد مردم از مو بال نمکد و امروزم در علاقه از مو FC کی است و امنترین علاقه که در بلوچستان برای زنا است 1008 است و بلی زنا تبالگو کس دیسو بال نکده اگو کس کد زنا کوشش نکده که گو کار کنه و علم 4 نفر اگر پیشی ولی اثر ډیوټي میداده و اینار نانچم میداده اوشم میداده مردم نظر و نیازم میورده خدمتم مکردم تمامی مبارگه میتر است ازرای هیچ نمونه تر نیست که اگو مهمان خوره کچی ناجایز کنه تمامیش شرکت کرده بوده و تمام را خدمت منه و سی دیگر چرا دیسوبال لگده کیر دیسوبال کرده یا سی دیگر چرا گفتیش الزام نزده و ایر الزام داده و ای قدر مبارگه دیگه است بلیز نجار الزام زده نشنه بلیزی الزام زده شده و گوگه مزید ترم نیست که اینا گو کار کنه بزمو چوب بشنی و چطور مشنه یک بچه که کسی کوشش کرده دیس اندازی شونه و خود چی رفته تانه یعنی گو کس میدنه عزت خور نیلام کنه
و اگو قسمیت نه که امیتر چوب بشنه و رفته تانه گفته نه این کوشش کرده دیستاندازی کوشش کرده تو باید رپورت کنی باید کلانه ایزنا میمد و پیش مشد و اینا باید معذرت میخواست از قوم معذرت میخواست و آدم خوره باید سرزنش میکرد هر درمی نمیکرد و اگر هر درمی کرد نقصان کی مونه به حال نقصان خودون چی مونه و اداره درو بدنام مشنه مونه میخوای گو اداره بدنام شونه لیکن اگر خودون ازنا بلیزی راضی است و هر درمی مونه دیگه اونا هم ذمہ دارش هم خودون ازنا است ذمہ دارش هم مونی است دیگه بعد ازی مو اینا رو گفتی که اگر واقعا شما دمزی دو واقعی دیگه که جوانای مو شهید مشنه شما دیز شما است و شما باید گرفتار کنی مو ایره نمیلی شما را که میتر 3000 نفر از مو قتل شد شهید شد ایج نمونه درکش نیست یک دانه قاتل گرفتار نشده ما بلی زنا اقلای زنا ماتم منم که 3000 نفر از مو شهید شده و اونا گرفتار نشده بعضم اونا میخواه که کار از مصلحت بگیره و ترس بخوره ما گفتیم او کو کس را که گو کس جنگلجی نیست نمونی صبح اگر گو اداره دیگه سب غفلت بونه باز مو خلاف احتجاج نکنی که پورا دیپارتمنت خلاف مو مشنه منی دیپارتمنت عقلمند انسانام است منی ادارهش عقلمند انسانام حتما است که اونا نمیخواه که ادارهش بدنام شونه اونا باید پیش باید و ایرا صفایی بیده و آدمی که ذمہ دار است و باید چکار کنه سزا بیده اینی ماحول است دیگه عالم مو دبلیزی درو کار جاری است و تمام منی زی گفتش حصہ درو میگیره تمام پارتیای سه میگیره تمام شخصیت زراتونی سه میگیره دیگه از برای کرم گو واقعی مشنه نباید مو الزام تراشی بلیگ دیخ کنی و نباید مو بلیگ دیخ رکاوٹ جور کنی تو خو مسئله ذاتی ازمونی است مسئله قوم است مسئله غیرتی قوم است قوم باید جرأت داشته باشه قوم باید که دمزی معاملات آواز کو بال کنه یار قدر مرده خو موم نیسته و گفتم که اگه کسی مگیار خلاف ریاست نیت جگب نیسته و من مردم کنفیوژن پیدا نکن غلط فهمی پیدا نکن و پاکستان از موست پاکستان از گو خاص اداره نیسته و بله حفاظت از این ملک صدها جوانای از مو شهید شده و مو 3000 سر د کویتا مو سیویلین شهید شده بعض هم مو نخواسته که پاکستان کمزور کنی و مو حقو میخوای یاره تحفظ جان و مال همی خو ذمہداری از موی نه مو چیکار منی مو مردم چیکار منی شمار د خدا نکن امی خلاف یک دیخ نگین مو چی خواسته از نه مو خواسته که از زراتون صوبه جور کو یا علمدار روड صوبه جور کو یا مو خواسته از زراتون علمدار روड الگ ملک جور شونه که اینا دمزی بیرحمی که مو رویه داره مو هیچ چیز نخواسته مو اینا را اقتصادی طور پر سپورت کرده رایسته مو نه صرف یک چیز خواسته یار جان و مال از مو حفاظت چیز ذمہداری شما است مو ده هیچ کس کار نداره مو کده هیچ کس جنگ نمونی مو کد پشتون جنگ نداره مو کد بلوچ جنگ نداره مو کد سنی جنگ نداره منی محله خود از منی گلی خود از خانه های اهل سنت است مو روابط داره مو خانه یک دیگه خموری یه جگوی نتر مسئله نیست حتی که دمزو این تارگت کلینگ یک روز از دو سایز مو مریض شده بود مو اکرم اسپیتال رفتی دیگه اقوام تمام بوده و تمام زنا اونم ناجور داشت اونم مریض داشت لیکن اون از تمام زیاد پیش مور تایم داد و گفت نه بورین علاج زنار کنین ام سی تی اسکین و غیره بود گفت زنار کنین چنین جان چی د خطر است اگر واقعا اینج فر خواری نبود اونا باید مور تایم نمیداد و اونا باید مونج مور میزد نه باقاعده اونا تایم از خود خور مور داده بود و ایج نمونه من عوامی طور پر من کویته د مسائل نیست دیگه ما امیر گزارش مونم از تمام شو که قومی مسائل مشنه کوشش کنی قومی مسائل را مو د خوش اسلوبی امیر حل کنی و قومی مذهبی جنگ بسیار قابل نفرت عمل است و ما د زندگی ایره ما هوا نمیدم و نه هی اگوی دیگه مو ایره هوا بیدی وقتی که اگو مثلا مشنه دیگه مو من دیده که مو دستگرابان مشنه نباید دستگرابان مشنه و بلیم میزنی نباید بلیم بیزنی دیگه اگر بلی حق و آواز بال گدی دیگه دبلی جو نباید مو چیز کار کنی یک دیگه خورا الزام بیزنی دیگه نی صورت حال بود که ما در خدمت شما عرض کردم دیگه حال مو اینا را گفته بودی که شما باید که قاتلای ازی
پلیسا را شما باید که گرفتار کنین. اگر واقعا اینا نامعلوم نیست شما گرفتار مونین دیگه، نه اگر واقعا اینا طاقتور نیست شما باید گرفتار کنین. لیکن اگر گرفتار نتونستین باز ما مفهمی که اینا همو حصه امزو 3000 نفر است، حصه امزو 20 ساله قتلیام است که اونم قاتلش گرفتار نشده، حصه جوان از قاتلش گرفتار نشده. و من معاشره هایی که یک آدم شهید مشنه قتل مشنه اونا بس تحملش برو مشنه و چقدر معاشره خاور رفته است که مو 3000 نفر از دست داده و ایج نمونه ریاکت نمونی. اگر گوکس کم ریاکت مونه گوکس گو کم گپ میزنه باز اونا رو میگه یار تو جنگ میدی، مو گفتی مو کس رکت کس جنگ نمیدی و آواز بال کدو د اونانی جنگ کدو نیست و ما خودم در خلاف ازی هستیم و باقاعده در خلاف ازی میگم. باز تیما بوده ده که اینا مو گفته ده که تارگت کیلینگ که حل تارگت کیلینگ مو سر سخت منع کردی، نباید جوانای زمو اسلحه بال کنه چرا مو من جنگل زندگی نمونی، مو من ملک زندگی مونی. قاتلی شیعه را هم باید ریاست بگیره، قاتل سنی را هم باید که ریاست بگیره. نباید شیعه اتیار بال کنه و نباید سنی اتیار بال کنه. چرا نمونه استیر زندگی مونه، استیر ذمہ داری داره که اونا قاتلا را بگیره و کیفر کردار برسندنه دیگه. اینی مجموعی طور پر صورت حال بود. ما باز دوستارا ریکوست مونم که اگو ایتر بلم بازی نکن ده این موقع تایم کلویا ازو بعد آر کارمونین کنین، لیکن ده این اگو حادثه مشنه واقعه مشنه لازم است که پشتبانی یک دیگه کنین و بلین امی مسائل ده خوش اسلوبی تیر شونه. اگر مو کمزوری نشان دادی و موگا کی کمزور پامال است و ضعیف پامال است، مو باید پیش دیگه باید که اظهار قوت کنی، اظهار طاقت کنی دیگه. نه لگو کاز موگو موقفی که اجتماعی طور پر گرفته مشنه او کمزور شونه دیگه. اینی مثلا مسائل است باز مو بلیزی انشالله کار جاری است. دیروز ما یک میتینگ داشتی تمام مایدین شرکت کرده بود. هم بعضی ما در زارتون کلان جرگه رو میخوای که تمام مایدین رو ما دزوم مدومونی و جوانارم مدومونی و نام بایا تمام باید اظهار خیال کنه و امین مسئله و مسائلی که مو در پیش داره مو مرد خوش اسلوبی هم میتونی چیکار کنی امیر مو حل کنی و تمام متفقه طور پر باید که پریشر بریزنه که خدا نخواسته یمی سلسله امی که ازی پیش بوده امی سلسله جاری نمونه. چرا که ما گفته شی مارگوزیده از رسمان هم میترسه و اگو تاریخ کلینگ ده کویتا که مشنه خامو ده 20 سال دزیم مبتلا شدی که قاتلای ما گرفتار نشده و ریاست زیمدار است و معلم ترس مخری یا گو تاریخ کلینگ شونه باز مو ایرا زمیداری را گردنی ریاست مینداختی و در گردن گو کس دیگه نمینداختی. مو در زندگی اتیار بال نمونی، مو در زندگی خلاف گو قوم خلاف گو مذهب مو گو گب نموگی. چرا مو من یک مملکت زندگی منی که مملکت از خود اداره داره و اینا خوب میتونه که قاتلا را بگیره، اینا خوب میتونه که دهشتگردا را بگیره. اگر واقعا اونا دهشتگرد است، اگر واقعا اونا قاتل است باز اینا اونا را گرفته میتونه دیگه. اینی مسئله شده. اگو سوال اگر دارین ما در خدمت هستم. خب به هر حال ما رو گفته که دوست سوال کرده که اگر از بعد اگو واقعه شد ما اینمی واقعه رو مضبوط گرفته این واقعه رو اینا باید که مورا جواب بده که این 2 ثانیه شده 3 دنه جوان از ما شهید شده و جوان از ما است و جوانی خودی محکمه است، جوانی پلیس هم است و پلیس هم ذمہ داریش است که باید جوانای خود تحفظ بده
و قاتلای جوانای خود باید که بگیره دیگه. اگر نشد، اگر خدا نخواسته اگه واقعا مشنه یا ای جوانا که زده شده و قاتلای زنا اگر طاقتور نیست و گرفتار مشنه، اگر گرفتار نشد باز ما توغمونی بلیزی جرگه میخوای باز ما بلیزی احتجاج کال میدی و ما یرموگی که نه دیگه سلسله دیگه نباید تر جاری بمونه. ما میتونی بایر ممالک هم ما احتجاجی کال بدی اگر این سلسله جاری منده. لیکن اینا اکثریت چی کلانه اجدر و میره موگه و کی نه یه گو پولیو والا مسئله است و دیگه است، ما اینا را تریس منی، ما اینا را میگیری. باز ما میگی ٹھیک شما بگیرین و شما گرفتین، باز ما قدم را بال نمونی. لیکن اگر شما نگرفتین واقعا اگر پولیو والا باشه شما میگیرین، بایدم بگیرین، شما را وسایل دارین. شما اگر نگرفتین باز ما احتجاج کال منی، ما ایتر چوب هرگز نمیشنی و نه صرف کویته احتجاج منی، پورا پاکستان احتجاج منی و از پاکستان برو هم جوانایی که است از اونا مو در رابطه است اونا را مو موگی که اونا هم باید که یک برپور احتجاج کنه، نه باید که اگو کس بخاطر سازشی ذهنیت خو و بخاطر مفادات خو اگو کاری دیگه ملاو نشد باید که را قربانی که بکره جور کنه، ازره را قربانی که بکره جور کنه. چرا اونم خبر است که وقتی اینا قربانی که بکره جور شد صبح روز اینا بجای ازی که اصلی محرکات را بلشی گب دیه و اصلی قاتلین را بلشی گب دیه و اینا منی دیگه دست گربان مشنه و اینا جنگ مذهبی قومی شروع منه، جنگ ملا و قوم پرست شروع منه، نه تا که جنگ طایفگی مایه، بغضای طایفگی مایه. اونا خبر است که وقتی این قوم را تارگت کنین این قوم از پشت قاتل نمیگشته، این قوم از پشت از این نمیگشته که چرا زده کی زده و گجای ریاست گجای اینا چیکار منه، اینا در سر یک دیگه میزنه و کد یک دیگه جنگ منه. اینا یه خبر است دیگه. مو باز مو اجازه نمیدی اگو کسره که مور قربانی که بکره جور کنه، مردم از مور قربانی که بکره جور کنه دیگه. رای عمل می است که اگر این قاتلار اینا گرفتار نکد و بجوی لازم مشنه که مو احتجاج کال بیدی و نمو چوب نمیشنی و مو مردم رو مگی باید که برپور احتجاج کنه و اینا رو گفته شونه که نه تو ذمه‌دار هستی. باز آخری که به ما موگم که توخین مردم خورک منی کنفیوژن پیدا نکن، ولی اگو سپاهی اعتراض کدو و رب لم کدو و غلطی زور بخوای و سزایش دلاو کنی مو مستوسودی عدالت سزایش دلاو مشیر گفتی و بیا فایار کنین بور عدالت و عدالت پاکستان ار بچه قصروار بود یا الکار قصروار بود عدالت فیصله منه، بلا عدالت فیصله کنه و عدالت خود داره دیگه. مو بلی عدالت اعتماد داره، عدالت بر فیصله کنه دیگه. مو نخواسته که مو ذاتی مو نگفته که مو رو بدی تاول از مو کنو مو شیر ټپ کنی یا مو پور بگیری از گرش، نه مو گفتی ار اف آی آر کو عدالت رئی کو عدالت ارچی فیصله کنه با عدالت هی مو بلی عدالت تکیه کده. گرچه خبر است که اونجم چی کارو مشنه، لیکن بعضم مو گفتی می ذمہ داری مو کنی تاکه صبح گود نیزنم بخواه گو کار کنه 1000 دفعه سوچ کنه که مردم بسیار بیدار مردم است. این مردم خصوصا دبل ناموس خو گو سمجوتا نمونه و گونم نچوب نمیشنه ایتناشونه. صبح اگر دمزی معمولا مو خاموش بشه خامخاین همون یک دیگه گفتگو مونه مزور دختر از مور هر بچه از مور دنگای بد توخ کنه و دنگای غلط توخ کنه و بخواه دیسندازی کنه دیگه این چیزا هسته که نباید چیزا شونه دیگه. ما این قدم را متفقه طور پر بال کردی و منیجی تازه نام گرفتم که تمام شامل است و پورا از قوم شامل است، از تمام پارتیا شامل است، شخصیت ها شامل است، معتبرین شامل است، طایفه سرچندای طایفه شامل است دیگه، تمام شامل است. این اگو 4 نفر رفته اگو یک قدم را بال نکرده وقتی تمام شامل است باز پورا قوم معتبرین چی فیصله مونه بس جوانا باید که فیصله را قبول کنه و پس پشت از فیصله باید چکار کنه ایسته شونه و اگو غلط فهمی چیز نکنه. باز فیک آیدیز است که ما هم در رومینگ کردم اون روزم ما گفتم که اینا باقاعده اینا تنخواه مخوره و اینا ای شرانگیزی را در رومونه و هر کس برای بهتری از این مردم کار کنه و اینا اونا رو میخوای کردار خوشی کنه، اونا رو میخوای سرکوب کنه یا منی مردم غلط فهمی پیدا کنه
اینتر شده اونتر مشنه ایجی تر قصه نیسته و هیچ کس در بروی تانه و در درنه مو بلیم نکرد. ما شدید خلاف ازی استم که یه اجتماعی مسئله مشنه بدای ازی که موبیلیز اجتماعی مسئله گپ دی برای رای حل از اجتماعی مسئله گپ دی یو مشکلی که بلیز مو آماده مو رو دور کنی متفقه دشمن خوره مو باید که خلاف شکار کنی بازوی مشنه که مو سر روی دیگه خو میچسبی و ایر ما خود مو منع کده و ازی پیشم منع کده ازی پیشم ندیدین از طرف از مو و انشالله ازی بعد هم ای کار را نمینگردین و گو کار مشنه مو مشترکه دشمن خوره بریش فوکس بودی. خب به هر حال یک سوال آماده از طرف آقای نعیم. بالکل مو در جنازه که رفتی کدی که زنا مو گفتگو کردی باز زمیندارای زنا گفتگو کردی اونا مو گفت که اینا جوان از موست و مو بله جوان از خودمون اکشن میگیری خودمون کار مونی و میتر ابتدای روز مو روز هی که جواد شهید مشنه جواد یک از بهترین دوستای از ما بودد و از ریزگی مو کتا شده که دیگه خو و جواد وقتی زده مشنه مو بیرارشی مایه و بیرارشی مگه مو درنه و غیر احتجاج و غیره نمونی باز که نمونی باز مو گفتی تیگه چرا پلیس بوده واسه محکمه داره واسه اداره داره و چیشه گمی مسئله واقعا پولیو والا باشه و پلیس تنخواه مخوره و او ذمه‌داریش است که ای پولیو مهم است یا دیگه مهم است منیزو باید شرکت کنه خام منیزو نباز مخالفین هم میتونه کاروائی کنه فیملیز نه که مو احتجاج نمونی باز مو گفتی تیگه شما احتجاج که نمونین باز مو هم احتجاج نمونی لیکن مو آواز بال مونی مو اینار موگی که اداره رو موگی که به محکمه پلیس رو موگی که تو ذمه‌داری خدا کو تو می سپاهی از خود تو جوان از خود تو شهید شده تو باید قاتل ایزره گرفتار کنین باز مو گو احتجاج کال ندادی که چرا فیملیز ناراضی نبود فیملیز قبول نکرد باز مو همون جو که دیدی مفتیگه شما قبول نمونی احتجاج نمونین مو نمیخوای که با احتجاج کنی بلش مو درد سر جور کنی مفتیگ مو احتجاج نمونی حالا بعضی هم میگه این از خاطر هیچ مو احتجاج نه فیملیز ناز گفت که احتجاج نمونی باز مو احتجاج نمونی لیکن انفرادی طور مو آواز قبول میتونی مو گفته میتونی که باید شما باید که محکمه ولایش باید چیکار کنه قاتلای جوانای باید گرفتار کنه مو گفتی پلیس والا که مو شانه به شانه کچم استه شما باید که قاتلای جوانای خود باید گرفتار کنین و این یک واقعی است تو من شهر کویتا زارا پلیس است لیکن شور مشنه دو روز صرف حضرت پلیسی تارگت شونه فهم خاص سوالات جنن میگیره دیگه من از شهری که مو 20 سال قتل عام شده گفتم که مرگزیده از رسمان سیام میترسه و خامخای مو د شک مبتلا است که اگو کس مور میزنه مزمو اگو ذاتی جنگم که مش نگو جای مزمو دماغ مو ذهن مونج مورم شاید که از اگو جای دیگه این زده شده چرا 20 سال مو زده شده دیگه مو میر میخوای که اینا باید که قاتلای زناره گرفتار کنه و اگو دیگه هم زده شونه موبایل باید آواز بل کنی که نگو بیگناه هیچ بیگناه باید زده نشونه در شهر کویتا و هیچ کس قربانی اگو کسی دیگه جور نشونه ما بسیار شکرگزار هستم از تمام جوانان از جوانای غیور و از تمام معتبرین از تمام بزرگا که واقعا اونها اظهار وجود کرده مو ذاتن هیچ حیثیت نداره و واقعا اگو کارم شده ما نکدوم و ذاتن ما حیثیت ندارم تمام قوم بوده تمام معتبرین بوده تمام سیاسی پارتیا دمنیزی حصه داشته و تمام بوده من از راتون واقعا اگو معمولی کار نبوده بسیار کټه کار بوده لیکن ما دیدم بزرگای استه بود یعنی سیاسی پارتیا اگو تلخلامی هم نشد منیمو گفت منش بی ان پی بود منش نیشنل پارتی بود منش پیپلز پارتی بود منش سرچندا بود منش بزرگای قوم بود سردار ایدر بود امیتر علما بود آقای کاظم بیجتی بود آقای سید اخلاقی بود آقای دبیر بود حتی که من ازی نامور وکیل
خانم جلیله بودک و تمام بودک، یعنی پورا قوم بودک، از هر طبقه تعلق شده بودک و بسیار مزدار. به جا گوی تر تلخ کلامی نشده، اگو قصه نشده، حتی خیالات فرق مونه، ذهنیت فرق مونه، نظریات فرق مونه، لیکن با وجود ازو تمام زینا گفتهشی در یک پیج استه بود و ڈٹ که استه بود و موقف را برپور تمام شی حمایت کرد و این موقف یگو فرد نبود بلکه موقف پورا قوم بودک و پورا قوم ایستایه دیگه. باید تمام ما ایستادگی کنی، خلاف ظلم ایستادگی کنی، خلاف ناانصافی ایستادگی کنی. زمانی که از مو ظلم نموشنه که مو خود مظالم نباشی. از تمام اول یک کاری که مو منی مردم چنجینگ آوردنی استه وی استه که مو بل یک دیگه ظلم نکنی، مو بل یک دیگه ناانصافی نکنی، مو یک دیگه خود استسهالش نکنی. روزی مو بل یک دیگه استسهال کدور بند کنی، روزی مو بل یک دیگه ظلم کدور بند کنی، روزی مو بل یک دیگه الزام تراشی را بند کنی. و روز کس بل از ظلم نمیتونه، و روز کس کد از مو ناانصافی نمیتونه. و یک گبر ما بگم که افسوس است جوانا نباید که یک دیگه جنگ کنه و نباید که یک دو آزره منی خو جنگ کنه و چرا اردویش مظلوم است، اردویش محکوم است و 20 سال مو قتلیام شده. خامخا ذهنی طور پر مورا این 20 سال قتلیام گفتهشی صدمر داده و مو در حالت استراب است. یک بچه اگر یک روز اگو جنگ را میگرنه، اگو ظلم را میگرنه او پورا افته و ذهنی طور پر استراب ممنه. مو 20 سال جنازه بال کردی. از خاطر یک دیگه گله و گذاری نکنی، یک دیگه تحمل کنی، یک دیگه برداشت کنی، که یک دیگه خو ساعت بدی تاکي بيتني بلمزي معاشرة مفيد ثابت شوني. و هر قدمی که مو بالمونی ازی پیشم بال کده، ازی بعدم بالمونی، هر قدمی که مو بالمونی خدا گواه برای مفاد قوم بالمونی. آقای هادی مهر سوال کرده که بچه حضره گرفتار است جبکه FC والا گرفتار نیست، نه ایتر نیست. همون روز که بچه رفته برای بیان دادو، همون روز بچه رم گرفته ده خو ملگه دیگه و برار شرم گرفته و FC والا رم گرفته و تا به حالی اونا بند است و هیچ کدامش آزاد نیست. دیگه به هر حال باز اپدیت که ما در خدمت شما هستم. شما کلا شما سوالم میتونین و تشریف آوردن میتونین، در دفتر تشریف آوردن میتونین، دیسکس مونی، گفتگو مونی، مو مسئله خورمانی خو حل میتونی. و گفتم دمنی اجتماعی معاملات باید بلیم که دور بند کنی. ما گفتم ما بی عادت را ندارم، اونا دوستایی که هست که از مو سالا شده مو یتر اگو نمیگردین دیگه، نه پست های میگردین نه دیگه های میگردین، باید کارا رو بند کنی. متفقات ور پر بیشی دیگه منی خو میشنی گفتهشی بیس مباحثه مونی و تنقید مونی، لیکن پیش دشمن باید مشترک باشه و دشمن باید بفهمه و هر کس است و باید بفهمه که قوم متحد است دیگه. همین گفتگو بود. انشالله اگه دوستایی که سوال داشتین میتونین میسیج کنین و حتی که میتونین شما آمادم میتونین گفتگو نی بندار نی هیچ گپ نیست. گفتم اگو نمونه ذاتیات که دیگه خو نداره، باید که دیگه ساعت بدی. بسیار تشکر است تمام سلامت باشین انشالله. و می قبر که مازدم دا اجتماعی معاملات انفرادی بغض انفرادی آنات خورم درمیان نیری، اجتماعی معاملات را دنگای اجتماعی معاملات تو خنی انفرادی طور پر اگر روز دیگر کو کس اگر از ما بچی مایه مرد دوکری کنه مسئله نیست و اگر کس دیگر دوکری کنه مسئله نیست، لیکن فعلا سر که اجتماعی معاملات است دزی باید موچ کار کنی، متحد باشی. انشالله نیکست امنا اپدیت کی مشنا ما در خدمت جوانا بزرگا انشالله مایره پیشم میلی. مرا اجازت بدین انشالله. فی امان الله. خدا حافظ.